آنها برگ برنده‌اند، کسانی که وظیفهشان جاسوسی است و البته مهار جاسوسان دشمن. سندی از ایران لو برود مگر آنکه چشم و گوش شاهان بسته باشد. چشم و گوش شاه نام یک سازمان است، داستان تشکیلاتی با مأموران خبره در دوره اشکانیان، کسانی که باید جدیدترین اخبار را به گوش شاه می‌رساندند و با رصد اوضاع از ورود جاسوسان و لو رفتن اطلاعات محرمانه جلوگیری می‌کردند. ماجرای سازمانی که از روزگار هخامنشیان برای پارتی‌ها به یادگار ماند. محرمانه سری و فوق سری، این واژه‌ها امروز به وجود نیامدند. قرن هاست که حکومت‌ها می‌دانند نباید اطلاعات مهمشان به دشمن برسد، نظامی باشد یا سیاسی. وظیفه است بر عهده سازمان‌های امنیتی تا از لو رفتن چنین اطلاعاتی جلوگیری کنند و همزمان بتوانند از اوضاع و احوال محرمانه دشمن هم سر در بیاورند. گزنفون مورخ میگوید کوروش برای این کار سازمانی ابداع کرده بود تا بتواند موقعیت و عملکرد سپاه دشمن را بسنجد. مأمورانی که یونانیان آنها را چشم و گوش شاه می‌خواندند و در سراسر شاهنشاهیش پراکنده بودند تا همه چیز را زیر نظر داشته باشند. کسانی که در لباس بردگان به اردوی دشمنانش می‌رفتند تا هرچه می‌بینند در هنگام بازگشت به شاه اطلاع دهند. سازمانی که در دوره داریوش اول به اوج قدرت رسید و با احداث جاده شاهی و چاپارخانه‌ها عملکردشان سریع و بروز شد. همین سازمان بعدها الگویی می شود برای سلوکیان که سرزمین‌های هخامنشی را تحت فرمان گرفته بودند. وقتی ارشک نخستین شاه اشکانی قصد کرد تا سلوکیان را بیرون کند و فلات ایران را به فرمان درآورد، راهکار اصلیش استفاده از جاسوسان بود. شبکه‌ای از مأموران که همه جا می‌رفتند و همه چیز را می‌دیدند و می‌شنیدند. هر گوشه پنهان و تاریکی، هر بازار شلوغ و پر رفت آمدی می‌توانست در تیرس چشم و گوش این جاسوسان باشد. انگار دیوارها چشم داشته باشند. وقتی آندراگراس فرمانروای منسوب سلوکی در پارت از سلوکیان جدا شد و اعلام استقلال کرد، فرصت خوبی برای ارشک بود که او را شکست داده و مسیر پادشاهی خودش را آغاز کند. اما میدانست که هنوز نمیتوان با او درگیر شد. سپاه سلوکوس دوم امپراتور سلوکیان دیر یا زود از راه میرسید و همه چیز را پس میگرفت. 7 سال بعد وقتی جاسوسان ارشک خبر آوردند که سلوکوس دوم در غرب از قبایل گل شکست خورده، ارشک بدون معطلی پارت را به تصرف درآورد و آندراگوراس پادشاه خودخوانده‌اش را کشت و حکومت اشکانیان را آغاز کرد. او به قدری سریع این کار را تمام کرد که هنوز سپاه سلوکوس دوم درگیر شکست بود و در راه بازگشت. جوستین مورخ رومی میگوید خبر به موقع توانست موقعیت مناسبی در اختیار ارشک بگذارد، چیزی که بعدها جانشینان او هم از آن استفاده کردند. مثلا فرهاد یکم و مهرداد اول که لشکر دشمن خود را زیر نظر داشتند. فرهاد با خبر شکست سلوکیان به سرعت خود را به غرب رساند و سرزمین‌های بسیاری از آنان پس گرفت. مهرداد هم با آگاه شدن از مرگ اوکراتیدس پادشاه حکومت یونانی در باختر توسط پسرش موقعیت را از دست نداد. سریع به شرق لشکر کشید و 2 استان آن پادشاهی را ضمیمه سلطنت خود کرد. به گفته نیلسون دوبواز پژوهشگر معاصر، زمانی که دمتریوس دوم سلوکی به اشکانیان حمله کرد، مهرداد اول با استفاده از دستگاه اطلاع رسانیش از مسیر لشکرکشی او آگاه بود و توانست او را غافلگیر و اسیر کند. دمتریوس 2 بار از زندان گریخت و هر بار به خاطر شبکه جاسوسان اشکانی گرفتار شد. شناسایی موقعیت دشمن و نقشه دقیق لشکرکشی آنها یکی از مهمترین دستاوردهای سازمان چشم و گوش شاه در دوران اشکانی است. اتفاقی که در دوره فرهاد دوم هم افتاده، زمانی که آنتیوخوس هفتم سلوکی در اوج موفقیت بود و به ماد حمله کرد، ولی آنجا با حمله غافلگیرانه سپاه اشکانی مواجه شد و شکست سختی خورد. این شیوه اطلاعاتی در نبرد با رومیان هم ادامه پیدا کرد. مهرداد دوم در اولین مواجهه اشکانیان با رومی‌ها از در مذاکره داخل می شود. او می داند که رومیان می خواهند برای نگه داشتن سرزمین کاپادوکیه با پونتوس وارد جنگ شوند که منافع ایران به خطر می افتد. پس نماینده ای را برای مذاکره پیش سولا کنسول روم می‌فرستد و از طریق جاسوسان خود متوجه می‌شود سفیر ایران شأن کشورش در مذاکره را پایین آورده، پس سفیر را اعدام می‌کند. نبرد حران نخستین رویارویی ایران و روم در میدان جنگ است و 2 فرمانده کراسوس و سورنا رو در روی هم قرار می‌گیرند. کراسوس رومی زمانی که محاصره می‌شود تازه می‌فهمد چه فریبی از جاسوسان اشکانی خورده.
او در زمان لشکرکشی سرداری عرب به نام آریام را به لشکر خود پذیرفته بود که مورد اعتماد پومپه سردار دیگر روم بود. پلوتارک مورخ میگوید آنها نمیدانستند که آریام دوست اشکانیان است. پس وقتی به کراسوس پیشنهاد داد که از سواحل رودخانه دوری کند و وارد فضای باز بیابانی شود، او هم پذیرفت و در محاصره اشکانیان قرار گرفت که استاد جنگ و گریز در فضای باز بودند. نمونه شبیه به این اتفاق در نبرد آتورپاتکان هم رخ داد، زمانی که مارک آنتونی سردار روم به آذربایجان امروز ایران حمله کرد و به سرعت گرفتار دام اشکانیان شد. آنتونی سپاه خود را به 2 قسمت تقسیم کرده بود و خدمات تدارکاتی و دستگاه‌های جنگی را به سپاه دوم داده بود تا پشت سر او حرکت کنند، ولی پارت‌ها از طریق جاسوسان خود آرایش لشکرش را می‌دانستند. پس برای سپاه دوم او کمین کرده و تمام تدارکاتش را نابود کردند. یوزف وولسکی محقق لهستانی میگوید فرهاد 4 اشکانی موفق شد با اخبار دقیقی که از سپاه مارک آنتونی داشت این حمله خطرناک را متوقف و به شکستی بزرگ برای روم تبدیل کند. درست مثل حمله به لوسیوس پتوس رومی که در دام پارتی ها افتاد. او به ارمنستان حمله کرد و هیچ دفاعی در برابرش انجام نشد. شهر را غارت کرد، اما موقع بازگشت سپاه بلاش به اردوی او تاخت. تاسیتوس مورخ رومی میگوید این حمله چنان غافلگیرانه و حساب شده بود که باعث شد تمام غنیمت‌ها به ارمنستان برگردد و به روم خسارت‌های زیادی وارد شود. کار جاسوسان اشکانی یا همان سازمان چشم و گوش شاه فقط به جنگ‌ها و نبردها هم خلاصه نمی‌شد. درباره آنها روایاتی به جا مانده که نشان می‌دهد در جهت منافع اقتصادی ایران هم وارد عمل می‌شدند. مثلا اشکانیان نمی‌خواستند که چین بتواند به طور مستقیم با روم وارد معامله شود تا نفع این تجارت به ایران برسد. گزارش‌هایی از بازرگانان یا سفرای چین موجود است که در راه رسیدن به روم از برخی اهالی سرزمین‌های اشکانی شنیدند که مسیر دریایی رسیدن به مصر که تحت الحمایه روم بوده می‌تواند تا 3 سال هم طول بکشد و به همین دلیل پشیمان شدند، در حالی که حتی به صورت زمینی هم میشد به آنجا رفت. قدرتی که از طریق جاسوسان به دست می‌آید با هیچ چیز دیگر قابل مقایسه نیست. همیشه به دست آوردن اطلاعات موثق مهمترین و امن‌ترین مسیر برای رسیدن به پیروزی است. نامه‌ای از اردوان 3 اشکانی خطاب به تیبریوس امپراتور روم موجود است که او را تهدید کرده بهتر است از حمایت ونون شاه خلع شده و فراری ایران به سرزمین‌های روم خودداری کند، چون ایران اطلاعات خوبی از درون امپراتوری روم دارد و کار برای رومیان سخت خواهد شد. دستگاه جاسوسی از زمان هخامنشیان به اشکانیان رسیده بود، اما پارتیان آن را توسعه داده و به یکی از مهمترین ابزارهای خود تبدیل کرده بودند. آنها راه‌های تجاری را کنترل کرده و عبور و مرور تاجران و سفرا را تحت نظر می گرفتند. در سپاه دشمن نیروهای نفوذی داشتند و در مواقعی توانسته بودند تا از موقعیت داخل حکومت رقیب خود هم باخبر شوند. سازمانی که باید عملیات ضد جاسوسی را هم رهبری می‌کرد تا سند و اطلاعاتی از ایران لو نرود. سازمانی که آن را چشم و گوش شاه نامیدند و برگ برنده پیروزی‌های آنان بود.